یه قبیله است توی دنیا یک تازه قصه هاست، رای خیلی بزرگی روی دوش بچه هاست. بچه ها میشن اما زیر دست و پا میمیرن، روی گل برگ گلاشون رد پای چکمه هاست، رد پای چکمه هاست. عجب حکایتی داره، عجب شجاعتی کرده توی گودی گوداله، عجب قیامتی کرده، عجب قیامتی کرده. تو زخمای روی تنش با همه برابری میکنه، تو لحظه های بی کسی داره دلاوری میکنه. حالا که باباش نیست واسه حسین برادری میکنه. لا اله الا الله افتاده عبدالله، لا اله الا الله افتاده روی دامن سار الله، افتاده عبدالله، لا اله الا الله افتاده عبدالله روی دامن سار الله. قبیله است توی دنیا که تازه قصه هاست، رای خیلی